توی ذهن هر مهاجمی یه ترس به خصوص وجود داره. ترسی که از خود شکست بزرگتره. این ترس از مواجهه با اراده مطلقه. اراده خرد کننده یه دروازه‌بان. اون یه بازیکن فوتبال نبود. یه گلادیاتور بود که به اشتباه تو عصر مدرن به دنیا اومده بود. یه نیروی خالص از خشم، جنون و انضباط آهنین. این توپ رو دفع نمی‌کرد، شکارش می‌کرد. اون نمی‌جنگید که برنده بشه، می‌جنگید که حریف رو نابود کنه. برای رسیدن به خواسته‌هاش از هر مانعی می‌گذشت. حریف، داور، همتیمیاش و حتی خودش. این شما و این مسیر شهرت تایتان مونیخ، الیور کان. آلمان، کارلسروه، سال 1969. فوتبال برای خیلی‌ها یه انتخابه. یه انتخاب برای سرگرمی یا یه رویا. اما برای الیور فوتبال یه میراث خانوادگی بود. پدرش رولف کان خودش یه زمانی تو تیم همین شهر یعنی کارلسروه بازی می‌کرد. این زمینای چمن بوی عرق و اراده پدر رو برای پسر داشت. الیور از همون سن پایین می‌خواست شبیه به شخصیت‌های بزرگ باشه، اما مسیرش برخلاف تصور جاده صافی نبود. الیور کان برخلاف خیلی از ستاره‌هایی که دیدیم یه پدیده طلایی نبود. اون زودتر از بقیه کشف نشد. تو آکادمی‌های آلمان اسمش سر زبون‌ها نبود. قرار نبود با جادو، ظرافت یا استعداد ناب تاریخ سازی کنه. قرار بود با اراده و سخت‌ترین نوع جنگیدن به موفقیت برسه. مسیر اون مسیر تانک بود، نه پرواز یه پرنده. اون با دست خالی، با تمرینات سخت و یه ذهنیت تسلیم ناپذیر خودش رو از یه بچه معمولی تبدیل کرد به یه دیوار. مردی که هر شکست رو به سوختی تبدیل میکرد تا محکم‌تر از قبل رو به جلو حرکت کنه. اولین بارقه‌های این اراده جنون‌آمیز تو اوایل دهه 90 خودش رو نشون داد. زمانی که مربی کارلسروه وینفرد شوفر به این دیوار فرصت داد. تا قبل از کان، کارلسروه یه تیم معمولی و میان جدولی بود، اما الیور اونا رو تبدیل کرد به یک کابوس اروپایی و یه تیم تهاجمی. اوج این ظهور تو جام یوفا سال 1993 اتفاق افتاد. کارلسروه با رهبری این مرد خشمگین که به هیچ چیزی رحم نمی‌کرد تا نیمه نهایی اروپا رفت. اون سال کان عنوان بهترین دروازه‌بان آلمان رو به خودش اختصاص داد. بالاخره داشت پاداش سخت‌کوشی‌هاشو می‌گرفت. برای همه روشن شده بود که نیروی محرک این مرد نه فقط استعداد، بلکه جنون پیروزی و یک روحیه جنگندگیه که انگار از عصر وایکینگ‌ها به مستطیل سبز پرت شده. حالا وقتش بود. اون با همین روحیه جنگندگی آماده بود که بزرگترین پرش زندگیشو انجام بده و به مهمترین صحنه فوتبال آلمان قدم بذاره. سال 1994، لحظه‌ای که مسیر شهرت کان برای همیشه تغییر کرد. بایر مونیخ، پایتخت فوتبال آلمان، برای به دست آوردن این دروازه‌بان مبلغی کوچکم پرداخت کرد. 4,600,000 مارک آلمان، چیز حدود 2.5 میلیون دلار. توی اون زمان این بیشترین مبلغی بود که برای خرید یه دروازه‌بان توی تاریخ بوندسلیگا هزینه شده بود. اینجا دیگه کارلسروه نبود. اینجا بایرن بود، جایی که فقط قهرمانی میخواست. فصل اول ما مسیر الیور به یه مانع وحشتناک خورد. توی اوج 26 سالگی دچار پارگی رباط صلیبی شد. بزرگترین کابوس فیزیکی هر بازیکن فوتبال.
اینجا بود که اراده مطلق اون باید در برابر بزرگترین حریفش میستاد، بدن خودش. جایی که خیلی شاید برای همیشه کنار میکشیدن، اما کان با اراده فولادی بازگشت و دقیقاً بعد از بازگشت از این چالش فیزیکی عصر طلایی بایرن آغاز شد. توی سال 1996 اون با بایرن قهرمان جام یوفا شد. اولین عنوان اروپاییش. همینجا بود که لقبی گرفت که تا ابد به اسمش گره خورد. تایتان. طی 14 سال حضورش توی مونیخ، کان تیمش رو توی هر زمینه به سمت پیروزی هل داد. اون موفق شد 8 عنوان قهرمانی بوندسلیگا، 6 جام حذفی و جام اتحادیه اروپا رو به دست بیاره و نام بایرن رو توی اروپا برجسته کنه. در کنار اینا لقب بهترین دروازه‌بان جهان رو هم برای خودش ثبت کرد. اما همونطور که گفتیم، مسیر تایتان داستانمون مسیری پر از افت و خیز بود. اولین سقوط بزرگش فینال لیگ قهرمانان 1999 مقابل منچستر یونایتد بود. توی یه شب سیاه و دراماتیک، در حالی که جام توی دستاش بود، در لحظات پایانی بازی با یک کامبک دیوانه‌وار اون رو از دست داد. این لحظه ضربه مهلکی بر پیکر تایتان بود، سقوطی که باید 2 سال برای انتقامش صبر می‌کرد. سال 2001 بایرن دوباره به فینال اروپا رسید، مقابل والنسیا. بازی به ضربات پنالتی کشیده شد. توی اون شب دیگه 2 تیم بایرن مونیخ و والنسیا با هم بازی نداشتن. اونجا اراده کان در مقابل شکست ایستاده بود. دروازه‌بانای زیادی پنالتی مهار میکنن، اما تایتان پنالتی ها رو نابود میکرد. اون با 3 مهار کلیدی تیمش رو به قهرمانی رسوند. این رستگاری کان بود، اثبات اینکه اراده اون حتی از سرنوشت هم قوی تره. در کنار این دستاوردهای بزرگ، شخصیت اون با لحظات جنون و خشم گره خورده بود که اون از یه دروازه‌بان عادی به یه فرهنگ تبدیل کرده بود. اون با همین اراده و خشم آماده بود تا بزرگترین امتحان خودشو این بار در سطح ملی پس بده. وقتی که دروازه‌بان اصلی آلمان آندرس کوپکه از فوتبال خداحافظی کرد و حالا نوبت کان بود که رهبری این تیم رو بر عهده بگیره. حالا اون نه فقط تایتان مونیخ، بلکه تایتان کل آلمان شده بود. الیور کان حالا تایتان کل آلمان بود، اما رهبری اون در تیم ملی نه برای یه تیم پرستاره، بلکه برای تیمی بود که سالها در اوج قدرت نبود. آلمان برای جام جهانی 2002 روی شانه‌های این مرد خشمگین حساب باز کرده بود. اون تنها امید ملت بود. کان اون سال به قهرمانی در قامت یک گلادیاتور تبدیل شد. در سراسر این تورنمنت دروازه آلمان به یک دژ نفوذناپذیر تبدیل شده بود. تا قبل از فینال کان توی 6 بازی فقط 1 گل دریافت کرد. اون با اراده‌ای که حتی آسیب دیدگی رباط انگشتش هم نادیده گرفته بود، تیمش رو تا فینال پیش برد. قله تقریباً فتح شده بود، اما مانعی بسیار سخت به نام برزیل در مقابل کان بود. فینال جام جهانی 2002 آلمان در مقابل برزیل. دروازه‌ای که 6 بازی بود هیچ کس توان فتحش نداشت، در فینال و در مقابل برزیل تسخیر شد. برزیلی که برخلاف آلمان اون سال در بهترین ورژن‌های خودش بود. بازی تموم شد. جام از دست رفت. الیور کان دیگه فریاد نمیزد. دیگه اون شور و شوق همیشگی رو نداشت. آروم، تنها و در هم شکسته به تیر دروازش تکیه داده بود. اینجا قوی ترین اراده جهان در برابر سرنوشت زانو زد. اون بهترین بازیکن تورنمنت بود، اما شکست خورد. این تلخ ترین نوع قهرمانی بود که اونو از یه ستاره
به یه اسطوره تراژدیک تبدیل کرد، چرا که اون سال توپ طلای جام جهانی به الیور کان تعلق گرفت، جایزه‌ای که هیچ دروازه‌بانی تا به حال موفق به دریافت اون نشده. کان اون سال نه فقط بهترین دروازه‌بان بلکه رسما بهترین بازیکن کل جهان بود، یه دستاورد بی‌نظیر برای تایتان آلمان. بعد از 2002 خشم و اراده کان هرگز فروکش نکرد، اما زمان به نفعش نبود. نایب قهرمانی 2002 آخرین حضور پررنگش تو صحنه ملی بود. سالهای بعد رقابت سختی با ینس لمن برای جایگاه شماره 1 آلمان داشت. رقابتی که با توجه به سن و سال جنجالای فراوان سرانجام در جام جهانی 2006 به زیان کان تموم شد. اون تا سال 2008 به افتخارآفرینی توی بایرن ادامه داد. اما دیگه اون شور و شوق کم کم داشت تبدیل به نمادی میشد که همه میدونستن هرگز جایگزینی نخواهد داشت. اون همه چیزو فتح کرده بود. ترس، مصدومیت، رقبا و حتی خودشو. اون داشت زندگی رو میکرد که توی بچگی رویاهاشو میدید. حالا دیگه چیزی برای اثبات باقی نمونده بود. فقط و فقط یه حساب دیگه با مستطیل سبز داشت. بقیه جاها رو نمیدونم، اما خوب میدونم که توی فوتبال زندگی هر جنگجویی بالاخره به لحظه‌ای ختم میشه که باید شمشیر رو خلاف کنه و از میدون خارج بشه. سال 2008 الیور کان برای آخرین بار با پیراهن بایر مونیخ قدم به مستطیل سبز گذاشت. این بار دیگه خبری از اون خشم آتشین، فریادهای هولناک و نگاه‌های مرگبار نبود. اون شب احترامی آروم و سنگین بر ورزشگاه حکم فرما بود. تایتان بالاخره حسابش رو با مستطیل سبز تصفیه کرد. اون در زمانش همه قله‌ها رو فتح کرده بود و مهمتر از اون از بزرگترین مانع زندگیش یعنی پارگی ربات صلیبی و ضعف‌های خودش عبور کرده بود. کان هم مثل خیلی از اسطوره‌ها تبدیل به یه نماد شد. نمادی که به ما یاد داد مسیر شهرت فقط متعلق به استعدادهای فوتبال نیست. اون به ما یاد داد که میتونی با اراده فولادی و جنونی کنترل شده نه تنها به قله رسید بلکه غیر ممکنه را ممکن کنی. اون به ما ثابت کرد که میشه بهترین بازیکن جهان بود حتی اگه تلخ‌ترین شکست زندگی تو تجربه کنی. الیور کان به ما آموخت که شکست نقطه پایان نیست بلکه نقطه آغاز خشم و اراده بیشتره و این دقیقاً همون چیزیه که اونو تبدیل به تایتان کرد. مردی که هرگز از جنگیدن دست نکشید. این مسیر شهرت تایتان مونیخ الیور کان بود. اگه از این سبک روایت لذت بردید خوشحال میشم با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کنید. همچنین تو کامنت ها برام بنویسین اگه قرار بود یه درس از زندگی الیور بگیری اون چیه و مهمتر از همه به هم بگید دوست داری مسیر شهرت اسطوره بعدی کی باشه.